شروع و تولد چنل دکتر پوریا با ویدیویی بود در رابطه با آبل میمون و امروز که شاید بیش از 2 سال از تأسیس چنل میگذره همچنان خبرهایی به گوش میرسه که آبل میمون همه‌گیر شده و باید از این پاندمی هم ترسید و جدای از مسائل سیاسی این پاندمی به هر حال این یک ویروسه که میتونه خطرناک باشه و بهتر شما با اون آشناییت داشته باشید. امروز اومدم تا براتون این بیماری رو برای بار دوم روشن بکنم. سلام عرض میکنم، من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم و هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها رو خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال بکنید، لایک، کامنت و شیر چنل یادتون نره و همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه مستقیما از طرف شما به واسطه گری من به سازمان های خیریه‌ای که کمک های پزشکی میرسونند اهدا خواهد شد. اگر فیلم معروف Kingdom of the Apes یا سلطنت سیاره میمون ها رو دیده باشید، در اونجا آخر زمانی ذکر شده که در اون انسان ها از ویروسی به همین نام یعنی آبل میمون میمیرند، عده کمی از انسان ها باقی میمونند و حالا ماجراهایی که در اون فیلم دنبال میشه قدمت بسیار زیادی داره. ویروس آبل میمون و چیزی نیست که تازه مطرح شده باشه و همین شاید ترسناکترش هم بکنه. از 13 می 2022 موارد آبل میمون در 12 کشور به WHO گزارش شده. بررسی های اپیدمیولوژیک در حال انجامه. با این حال موارد گزارش شده تا کنون هیچ ارتباط سفری به این مناطق ثابت نکردن. بر اساس اطلاعات موجود در حال حاضر موارد عمدتاً در میان مردان هموسکسوال شناسایی شدند. هدف این اخبار شیوع بیماری، افزایش آگاهی، اطلاع رسانی برای آمادگی و ارائه راهنمایی فنی برای اقدامات توصیه شده فوریه. وضعیت در حال تغییره و WHO انتظار داره که با گسترش نظارت در این کشورها که ایران هم جزو اونه موارد بیشتری از آبل میمون شناسایی بشه. تا 21 می 92 مورد تایید شده آزمایشگاهی و 28 مورد مشکوک آبل میمون با تحقیقات در حال انجام به WHO گزارش شدن و تا به امروز هیچ مورد مرگ و میر مرتبطی گزارش نشده. موارد گزارش شده تا کنون هیچ ارتباط مسافرتی ثابت به یک منطقه نداشتند و تا به امروز تمام مواردی که نمونه اونها توسط آزمایش PCR تایید شده آلوده به ویروس آفریقایی شناخته شدن. اما بیماری آبل میمون چیه؟ این بیماری یک بیماری زنونوز ویروسیه یا اصطلاحاً ویروسی که از حیوانات به انسان منتقل میشه با علائمی بسیار شبیه به علائمی که در گذشته در بیماران آبله دیده میشد، اگرچه از نظر بالینی شدت اون کمتره. این بیماری توسط ویروس آبل میمون که متعلق به جنس یک نوع ویروس از همین خانواده هستش و 2 دسته از ویروس آبل میمون وجود داره، نوع آفریقای غربی و نوع حوزه کنگو. نام آبل میمون از کشف اولیه ویروس در میمون ها در یک آزمایشگاه دانمارکی در سال 1958 سرچشمه میگیره و اولین مورد انسانی در یک کودک در کنگو در سال 1970 شناسایی شد. از این موضوعات بگذریم و بریم سراغ علائم و نشونه های آبل میمون. در انسان علائم آبل میمون مشابه اما خفیفتر از علائم آبل است. علائم آبل میمون با تب، سردرد، دردهای عضلانی و خستگی شروع میشن و تفاوت اصلی بین علائم آبله و آبل میمون اینه که آبل میمون باعث تورم غدد لنفاوی میشه در حالی که آبله اینطور نیست. دوره کمون یعنی زمان از عفونت تا علائم برای آبل میمون معمولاً
6 تا 13 روز، اما میتونه بین 5 تا 21 روز هم باشه و علائمی شامل سردرد، شروع تب بالا، لنفودنوپاتی یا غدد لنفاوی متورم، درد عضلانی و بدن درد، کمردرد، ضعف شدید و بصورات پوستی باشه. توجه داشته باشید که در عرض 1 تا 3 روز، گاهی اوقات هم طولانی تر، پس از ظهور تب بیمار دچار بصورات پوستی میشه که اغلب روی صورت شروع میشن و سپس به سایر قسمت‌های بدن گسترش پیدا میکنن. این بیماری معمولاً 2 تا 4 هفته طول میکشه و چه کسانی در معرض ابتلا هستند؟ قرار گرفتن در معرض چهره به چهره از جمله کارکنان بهداشتی بدون محافظ چشم و تنفسی، تماس فیزیکی مستقیم با ضایعات پوستی از جمله تماس جنسی، تماس با مواد آلوده مثل لباس، ملافه یا ظروف آلوده. تایید شده که آبله میمون رو در 21 روز قبل از شروع علائم منتقل میکنه. سابقه سفر به یک کشور بومی آبله میمون در 21 روز قبل از شروع علائم هم ثابت شده که میتونه باعث انتقال این ویروس بشه. اما چگونه؟ انتقال ویروس آبله میمون زمانی اتفاق میفته که فرد از طریق حیوان انسان یا مواد آلوده به ویروس تماسی با خودش پیدا بکنه. ویروس از طریق پوست، دستگاه تنفسی یا غشاهای مخاطی وارد بدن میشه. انتقال از حیوان به انسان ممکنه از طریق گاز گرفتن یا خراش، تماس مستقیم با مایعات بدن یا فضولات حیوانی باشه. تصور میشه که انتقال از انسان به انسان عمدتاً از طریق قطرات تنفسی بزرگ و تماس پوستی اتفاق میفته. سایر روش‌های انتقال از انسان به انسان شامل تماس مستقیم با مایعات بدن و تماس غیر مستقیم با مواردی مثل لباس و یا ملحفه آلوده هستند. اما در این مورد چه توصیه‌هایی میشه؟ ببینید، شناسایی موارد اضافی و گسترش بیشتر در کشورهایی که در حال حاضر موارد رو گزارش کردن و سایر کشورهای عضو محتمله. هر بیمار مشکوک به آبله میمون باید بررسی بشه و در صورت تایید جداسازی بشه یا قرنطینه بشه تا زمانی که ضایعات اونها پوسته بشه، دلمه بشه و بیفته و لایه تازه‌ای در زیر پوست اونها تشکیل بشه. کشورها باید برای موارد مربوط به بیمارانی که با راش غیر معمولی در مراحل متوالی پیشرفت میکنن، مولکولها، پاپولها و زیگولها، پستولها، دلمه ها هوشیار باشن. اما در طول شیوع آبله میمون تماس فیزیکی نزدیک با افراد آلوده مهمترین عامل خطر برای ویروس آبله میمونه. بنابراین اگر فرد مشکوک به آبله میمون رو دیدید، از اون دوری بکنید و سعی بکنید متقاعدش کنید که برای معاینات بالینی حتما به پزشک مراجعه بکنه. همچنین برای جلوگیری از این موضوع هم باید با فرد آلوده تماس مستقیم نداشته باشید، نظافت رو رعایت بکنید، در حین انجام رابطه جنسی مطمئن باشید که ایمن، تمیز نگه داشتن دست‌ها با آب و صابون یا الکل، تمیز کردن اشیا و سطوحی که لمس شدن و استفاده از ماسک میتونه مفید باشه. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت باشید، از هیچ بیماری نترسید و به هیچ بیماری مبتلا نشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.